امروز میخوام 10 تا نکته راجع به رنگ اکریلیک بهتون بگم که اگه میخواین نقاشی با اکریلیک رو یاد بگیرین لازمه که بدونید. سلام، من شیرین هستم و خوش اومدین به کانال یوتیوب من. امروز میخوایم راجع به رنگ اکریلیک با هم صحبت بکنیم. هر آن چیزی که شما باید راجع به رنگ اکریلیک بدونین رو من امروز بهتون میگم تا بتونین با خیال راحت پروسه نقاشیتون رو با رنگ اکریلیک شروع بکنید. نکته اول، اصلا رنگ اکریلیک چی هستش؟ یکی از انواع رنگ‌های نقاشی که توی بازار موجوده، ولی یه ویژگی مهمی که داره و من عاشقشم و باعث شده بیام سمت رنگ اکریلیک اینه که بر پایه آبه و حلالش آب هستش. حالا این یعنی چی؟ یعنی که شما قشنگ رنگتون رو با آب میتونین رقیق بکنین، قلماتون رو میتونین با آب بشورین و احتیاج به هیچ حلال عجیب غریبی مثل تینر و چیزای دیگه که بوی زننده یا تند دارن نداره و کاملا با آب پاک میشه. و نکته مهم دیگهش اینه که همین بوی بدی نداره، بوی تند و سمی نداره، برعکس مثلا رنگ‌هایی مثل رنگ روغن به طور مثال نه بویی داره نه هیچی. واسه همین خیلی از نقاش‌ها خیلی تمایل دارن که از این رنگ برای نقاشیشون استفاده بکنن. نکته دوم، انواع رنگ‌های اکریلیک کدوما هستن توی بازار و چیه مارک هاشون؟ خب رنگ‌های اکریلیک تو برندهای خیلی مختلفی توی بازار موجودن، از ایرانیش بگیر تا خارجیش. خب ولی توصیه من به شما اینه که خب مسلما با اینکه رنگ ایرانی خب قیمتش مناسب تره و ارزون تره، من اصلا به شما متاسفانه البته توصیه نمی کنم که رنگ ایرانی بگیریم. میدونم که لحاظ هزینه ممکنه کم سنگین بشه براتون، ولی طبق تجربه که خود من از کار کردن با رنگ‌های ایرانی داشتم، خروجی خوبی اصلا نمیده، پیگمنت های خوبی ندارن، یعنی اون دونه های رنگیشون اصلا غنی و درخشش خوبی نداره و اصلا توی خروجی کار شما تاثیر میذاره و به مرور زمان تغییر رنگ هایی که میده به نظر من خیلی جالب نیست. ولی رنگ های خارجی اینطوری نیست. وقتی شما میذارین اصلا رنگ رو، حالا حتما براتون الان نمونه روی بوم میذارم که ببینین تفاوتاشون به چه صورت هست. هم پیگمنت هاشون خیلی غنی تره، کیفیتشون بالاتره و موندگاری رنگ در طول حالا زمان های درازتر و سالهای بیشتر خیلی براتون بیشتره. حالا من الان چند نمونه رنگ بهتون مثال میزنم از مارک هایی که خودم استفاده میکنم و به نظرم کیفیت خوبی دارن برای نقاشی کردن. خب از رنگایی که من خیلی خودم استفاده میکنم و کیفیت خوبی دارن، یکی وینزور هستش، حالا نمیدونم میبینین کامل یا نه، که خیلی برند خوبیه. البته من راجع به برندهای خوبی که توی ایران موجود داریم حرف میزنم. یکی برند مایمری هستش، این پلی کالر ها خیلی خوبن و پیگمنت های خیلی عالی دارن. و آمستردام هم خیلی رنگ خوبیه توی خارجی ها و پیگمنت های خیلی غنی و خوبی داره. اگر که بخوام حالا بین اینا ارزون ترین رو بهتون معرفی بکنم که حالا کیفیتش حالا خوب هستش و خارجی، رنگ‌های PVO هم خیلی رنگ‌های خوبی هستن به عنوان رنگ‌های خارجی. توی ایرانی ها هم که ریما رو داریم. حالا باز من توی ایرانی ها ریما رو خیلی بیشتر از بقیه ترجیح میدم. نمیدونم اصلا هنوز هست یا نه، من خیلی قدیم ترها ریما رو میگرفتم. رپین هم بد نیست، ولی میگم بد نیست لحاظ پیگمنتی میگم، ولی باز هم کیفیت خروجی عالی رو به مرور زمان به شما نمیده متاسفانه. رنگ ها خیلی چرک میشن و درخشندگیشون از بین میره. رنگ ایرانی دیگه هم که وستا هستش که همونطور که میبینین خب اینا قیمت‌های مناسبی دارن، ولی به نظر من اصلا کیفیتشون خوب نیست. رنگ‌های مولتی سرفیس هستن که اینم حالا بهتون توضیح میدم که چی ان و برای چه موردی استفاده میشن.
ولی در نهایت بهترین رنگ هایی که من باهاشون کار کردم و تاییدشون میکنم توی کارهای خودم و نه اینکه حالا به طور کلی، قطعا رنگ های عالی تری هم وجود دارن توی ایران. رنگ آمستردام، وینزور و مای مری از سه تا رنگ خیلی خوبی هستن توی زمینه رنگ اکریلیک. نکته سوم، از چه قلموهایی برای رنگ اکریلیک استفاده بکنیم؟ خوبیش اینه که واسه رنگ اکریلیک و نقاشی اکریلیک شما کاملا دستتون بازه برای استفاده از قلموها. از قلموی سرتخت میتونین استفاده بکنین، از قلموی سرگرد میتونین استفاده بکنین، قلموهای زبون گربه‌ای به این صورت هم خیلی خوبن که میتونین ازشون استفاده بکنین و کلا تنوع قلمو براتون خیلی زیاد هستش برای استفاده از رنگ اکریلیک. ولی نکته‌ای که مهمه و دوست دارم که بدونین اینه که شما از یک قلمو استفاده نمیتونین بکنین برای تمام کارها. همیشه چند مدل قلمو کنار دستتون داشته باشین. از یه قلموی بزرگ برای اینکه بخواین زمینه کارتون رو باهاش رنگ بکنین و با یه قلموی کوچیک نخواین کلی وقت بذارین، یه قلموی متوسط تر و یک قلموی سایز کوچیک‌تر برای اینکه بخواین کارهای ظریف‌تر رو با اون قلمو انجام بدین. این باعث میشه که سرعت عملتون و قدرت عملتون توی کار با اکریلیک بالا بره و با یک دونه مثلا قلمو اینجوری یه عمر نشینین ریز ریز باهاش کار بکنین و تنوع داشته باشین موقع کار کردن. نکته چهارم، رنگ اکریلیک رو خیس نگه دارید. این نکته خیلی مهمه. ببینین اصولا کار با رنگ اکریلیک بیشتر به درد اون آدم‌هایی میخوره که توی نقاشی سرعت عمل دارن و تون نقاشی میکنن و زود یه قسمتی رو به نتیجه میرسونن. برای این نیستش که شما مثلا بشینین یه گلبرگ رو ساعت‌ها مثلا نقاشی بکنین برخلاف رنگ روغن. چرا؟ چون این رنگ واقعا در عرض 5 دقیقه تا نهایت 10 دقیقه کامل خشک میشه و یک رنگ مرده محسوب میشه. برای همین شما همیشه باید یک اسپری آب دم دستتون باشه که روی رنگتون یه پیس بزنین و همیشه اون رنگ رو نمدار نگه دارین. ولی خیلی باید به این نکته ظریف توجه بکنین که نه از آب زیاد استفاده بکنین نه کم استفاده بکنین. برای چی؟ برای اینکه اگر که آب رو زیاد قاطی رنگ اکریلیکتون بکنین انقدر اون رنگ رقیق میشه که هم پیگمنت های رنگ باز میشه، هم تقریبا رنگ شما تبدیل میشه به رنگی مثل رنگ آب رنگ و ما نمیخوایم که رنگ اکریلیکمون رو بافتش رو تغییر بدیم و مثل آب رنگ بکنیمش. اگرم کم بزنین که عملا اون رطوبتی که لازم هست رو در واقع به رنگتون منتقل نکردین. پس همیشه یک اسپری آب دم دستتون باشه. هر جا حس کردین که رنگتون داره خودشو میگیره میبنده و صفر میشه سریع یه پیس کوچیک بزنین و اون رطوبت رو به رنگ اکریلیکتون بدین. حتی میتونین که بومتون رو هم یک مقدار نمدار بکنین قبل از شروع کارتون. با همین اسپری میتونین روی بومتون چند تا پیس بزنین، بازم نه خیلی زیاد که رنگ شره بکنه و این داستانا. اصلا همین چند تا پیس بزنین که بومتون نمدار بشه و بتونین راحت تر رنگ رو در واقع روی بوم بکشین. حالا این خیلی معضل خیلی ها هست، مخصوصا دوستانی که از نقاشی رنگ روغن میان به نقاشی اکریلیک اصلا نمیتونن این قضیه رو تحمل بکنن، این زود خوش شدنش رو. مدیوم هایی هم هست مثل مدیوم ریتاردر که حالا عکسش رو میذارم که اگه با رنگتون قاطی بکنین این مدت زمان خشک شدن رنگ رو طولانی تر میکنه و میتونین زمان بیشتری بدین. ولی من خودم خیلی این کار رو نمیکنم، سعی میکنم خودم رو با رنگ تطبیق بدم بیشتر. اگر هم میخوایم مثلا الان یه مقدار رنگ رو
رو ساختین و مثلا خیلی رنگ‌های مختلفی قاطی هم شده و ممکنه که مثلا نتونین دوباره این رنگ رو برای فردا مثلا بسازین، اگر میخواین یک روز این رنگ رو نگه دارین، کاری که میکنین میتونین این رنگ رو داخل یه ظرف دردار کوچیک مثلا بریزین و یه 2 تا پیس آب بهش بزنین، درش رو محکم ببندین. میتونین فردا هم از اون رنگ استفاده بکنین یا نایلون بپیچین. یعنی باید هوا به رنگ اکریلیک شما نخوره. به محض اینکه کوچکترین هوایی برخورد بکنه با رنگ شما خشک مطلق میشه. پس خیس نگه داشتن رنگ اکریلیک یکی از قدم‌های اول استفاده از این رنگ هستش. نکته 5، مراقب قلموهاتون باشین. ببینین همونطور که گفتم چون رنگ اکریلیک خیلی زود خشک میشه، خیلی باید حواستون باشه که با قلموهاتون چجوری برخورد میکنین تو این زمینه. به خاطر اینکه اگر که شما قلموتون رو توی رنگ بزنین و همینجور بذارین رو میز برین، این رنگ روی تارهای قلموی شما خشک میشه و عملا اون قلموی مرده است و شما دیگه نمیتونین احیاش کنین. میشه با تکنیک های دوباره احیاش کرد، ولی اون قلمو عملا دیگه تارهای موی مناسبی برای نقاشی تر و تمیز و خوب شما نداره. پس به محض اینکه شروع میکنین به نقاشی کردن، اگر حالا تلفنتون زنگ میزنه میخواین برین، میخواین یه دقیقه بلندشین برین، سریع اون قلمو رو بدون استثنا بندازین توی آب که اون خیسی آب رنگ رو در واقع نگه داره تا شما بتونین بعداً ازش استفاده بکنین. ولی نکته دیگه ای هم که وجود داره اینه که شما این قلمو رو زیاد داخل آب نباید نگه دارین. اینکه قلموتون رو بندازین توی آب تا فردا همینجوری توی آب بمونه بیاین برش دارین، این اصلا دشمن قلموی شماست. حالا خودم خرابکاریایی که روی قلموام کردم و بهتون نشون میدم ببینین. هم تار موی قلموی شما رو داغون میکنه، هم بدنه قلموی شما رو به مرور زمان خراب میکنه و خلاصه که عمر قلموی شما کوتاه میشه. حتما کاری که میکنین اینه که قلموتون رو وقتی که توی رنگ هست میخواین بشورین، کامل توی آب هم میزنین، خیلی هم محکم و خشن این کار رو نمیکنین. روی لبه لیوان میکشین، رنگش رو میگیرین و بعد با دستمال خشکش میکنین. کامل هم نوک قلمو رو دقت کنین که بشورین، هم ریشه قلمو رو. یعنی فکر نکنین نوک قلمو تمیز شد دیگه همه چی تمومه. دقت کنین که تمام تارهای موی قلمتون شسته بشه، چون میدونین دیگه یه تیکه که روش بمونه خشک میشه و عملا دیگه قابل استفاده نیستش. نکته 6، رنگ ها رو بسازید. یعنی چی؟ یعنی که شما این تیوب رنگی که از بیرون میگیرین، میدونم که خیلی به نظرتون این رنگ جذاب و قشنگ میاد و واقعا هم هست، ولی بهتره که رنگ ها رو خودتون بسازین و با همدیگه رنگ ها رو ترکیب بکنین. خب وقتی این کار رو میکنین، هم کار شما، رنگ شما در واقع پخته تر میشه وقتی که روی بوم میذارین و معلومه در واقع شما حرفه‌ای تر کار کردین و رنگ رو از اون خامی در آوردین. و نکته دیگه ای که به وجود میاد این وسط اینه که پیگمنت های یک رنگ با یک رنگ دیگه ادغام میشه و در واقع مجموعه پیگمنت غنی به شما میده. یعنی دونه های رنگ غنی تری با هم دیگه ایجاد میشن از ترکیب 2 تا رنگ و وقتی اون رنگ رو روی بوم میذارین اصلا درخشندگی و پختگی کار شما خیلی بیشتر میشه. پس این نکته هم توجه کنین که بهتره که، میگم بایدی نیست، ولی بهتره که رنگ ها رو شما با هم دیگه ادغام بکنین و خودتون رنگ هاتون رو بسازین. نکته 7، از چه پالت های استفاده بکنیم برای رنگ اکریلیک؟ از هر چیزی میتونیم برای رنگ اکریلیک به عنوان پالت استفاده بکنیم. خوبیش اینه از چوب، شیشه، پلاستیک، حتی واقعا از در پلاستیکی یه چیزی میتونین استفاده بکنین برای اینکه رنگتون رو روش بذارین و استفاده بکنین. فقط تنها پالتی که نمیتونین استفاده بکنین پالتیه که جنسش کاغذی باشه، چون که از آب شما استفاده میکنین برای رقیق کردن رنگتون. اون کاغذ خب مسلما پاره میشه، ولی از هر ظرف یه بار مصرفی، پالت پلاستیکی، شیشه‌ای میتونین استفاده بکنین. اگر بر فرض روی
پالت شیشه‌ای یا پلاستیکی هم رنگ رو گذاشتین و خوش شد، میتونین بهش آب بزنین، یه خورده که نرم شد با کاردک از روی پالت رنگ رو بکنین. من خودم به شخص فقط از پالت های یک بار مصرف استفاده میکنم که همون لحظه کار میکنم، میکنم، میندازم دور و خلاص دیگه. خودم رو درگیر پاک کردن و تمیزکاری نمیکنم، ولی از هر چیزی میشه استفاده کرد برای پالت. نکته 8، از لایه ها استفاده بکنید در رنگ اکریلیک. یعنی چی؟ یعنی که موقع که بوم نقاشیتون رو میذارین یک دست رنگ اول نزنین و برین. باید از لایه های متفاوتی برای پخته تر شدن و کامل شدن اون نقاشیتون استفاده بکنین. البته این توی تمام رنگ ها در واقع صدق میکنه این حرف من، ولی توی رنگ اکریلیک به خصوص خیلی بیشتر، چون وقتی شما یک دست رنگ اکریلیک رو میزنین کاملا مشخصه که اون رنگ اصلا پخته نیست، بعد اصلا کاور کاملی نداره اگر که رنگتون جنسش هم حالا به خصوص خوب نباشه و معلومه که کار خیلی مبتدی و خامه. برای همین بهتره که از لایه‌های متفاوتی استفاده بکنین که قشنگ کار جوندار و خوب بشه. این نکته هم در نظر داشته باشین که رنگ اکریلیک رو وقتی که میزنید، وقتی که خشک میشه 1 درجه رنگ تیره تر میشه و اینو در نظر بگیرین موقع ساختن رنگتون، مخصوصا وقتی که چند لایه رنگ میخواین روی همدیگه اضافه بکنین. در نظر بگیرین که تمام این رنگ ها بعد از خشک شدن 1 درجه تیره میشن. پس برای بهتر شدن نقاشیتون از لایه های زیادی استفاده بکنید. نکته 9، نقاشی روی سطوح مختلف با اکریلیک. یعنی شما با این رنگ روی هر سطحی میتونید نقاشی بکنین. خیلی من این ویژگیشو دوست دارم. روی هر سطحی، یا بدون اغراق، روی پارچه، روی چوب، روی بتون، روی فلز، روی شیشه، روی هر چیزی شما میتونین این رنگ رو استفاده بکنین و در واقع بمونه روی اون سطح. مخصوصا اگر برفرض رنگ روی لباس شما بریزه موقع نقاشی، خیلی حواستون باشه. اگر همون لحظه رنگ رو نشورید و پاک نکنین، به محض اینکه این رنگ خشک بشه دیگه تثبیت شده روی لباستون و عملا دیگه نمیتونین اون رنگ رو پاک کنین. یعنی یک نوع رنگ پارچه هم محسوب میشه رنگ اکریلیک. روی وسایلی که حرارت میبینن یا اینکه آب بهشون میخوره، مثل حالا ظروف فلزی که برفرض حرارت میبینن، مثلا من خودم فلاسک چاییم رو رنگ کردم و چون این فلاسک حرارت میبینه برفرض، باید از رنگ‌های استفاده بکنیم مثل رنگ‌های مولتی سرفیس که همون اول بهتون نشون دادم. اینا رنگ‌هایی هستن که ضد حرارت و ضد آب هستن و هیچ مشکلی برای ظرفتون به وجود نمیاد و کاور خیلی بالایی هم دارن. یک نوع رنگ اکریلیکن و قشنگ میتونین استفاده بکنین و ظروفتون رو خودتون نقاشی بکنین. پس دستتون بازه که اصلا رو هر چیزی، فقط رو آدم نمیتونید نقاشی کنید، ولی رو هر چیزی میتونید با رنگ‌های اکریلیک نقاشی بکنید. و نکته 10 ورنی زدن رنگ اکریلیک هستش. ببینین اگر که میخواین نقاشیتون موندگاری بالاتری داشته باشه بعد از اینکه تموم میشه، مخصوصا رنگ اکریلیک، باید بهش ورنی بزنید. برای چی اینو میگم؟ برای اینکه رنگ اکریلیک برخلاف رنگ روغن به مرور زمان بر اثر عوامل محیطی مثل نور، گرد و خاک و چیزهای دیگه ممکنه که تغییر رنگ بده، مخصوصا اگر که همون نکته‌ای که اول گفتم از رنگ مرغوبی استفاده نکنید. به مرور زمان کاملا ممکنه تغییر رنگ بده، چرک بشه، تیره بشه، کم رنگ بشه و توصیه من حتما اینه که ورنی مایع یا اسپری وقتی که کارتون تموم شد روی کارتون بزنین. بهترین زمانش هم حداقل 2 هفته هست، یعنی 2 هفته از تموم شدن نقاشیتون کامل بگذره که در واقع اون مغز کارتون هم خشک کامل بشه. بعد ورنی رو به صورت مایع و اسپری میتونین به کارتون بزنین و دیگه یه تابلوی جوندار خیلی خوب با طول عمر بالا داشته باشین.
خب این بود از تمام نکاتی که من به شخص خودم از تجربه کار کردن با رنگ اکریلیک میدونستم و دوست داشتم به شما منتقل بکنم، مخصوصا برای دوستانی که میخوان تازه نقاشی با اکریلیک رو شروع بکنن. و تقریبا تمام چیزایی که گفتم چیزایی بود که اگه بدونین دیگه کامل میتونین استارت کار رو بزنین و حالا نکات ریز و درشت دیگه که هستن و خودتون توی مسیر میتونین با آزمون و خطا تجربه بکنین. امیدوارم که مفید بوده باشه این ویدیو براتون. اگر که ویدیو رو دوست داشتین ممنون میشم که کانال منو سابسکرایب کنین، ویدیو رو لایک کنین و برای دوستاتون هم بفرستین. مراقب خودتون خیلی باشید.